خشونت یعنی پرخاشگری. خشونت ممکن است از افسردگی یا اضطراب و یا وسواس باشد. باید ریشه آن را پیدا کرد و برای رفع آن اقدام نمود. خشونت رفتار نادرستی است که با استفاده از زورگویی یا فیزیکی یا غیر فیزیکی یا کلامی از طرف فرد خشمگین که می‌خواهد خواسته خود را بالای فرد دیگر برخلاف میل فرد دیگر باشد انجام می‌دهد. در تمام جهان این نوع خشونت‌ها است و ابراز می‌شود. خشونت می‌تواند بین دو انسان و یا دو کشور هم باشد که در جنگ‌ها دیده شده است که باعث مرگ میلیون‌ها انسان بیگناه شده است که کشته شده‌اند. گرچه سازمان ملل اقدام انجام داده تا این خشونت‌ها را بگیرد. شورای اتحادیه اروپا همچنان دبیر کل سازمان ملل در مورد تمام خشونت‌ها را مورد تحقیق قرار داده است. در واقع نوع تلاش برای سرکوب کردن هر نوع خشونت صلح جهانی کشورها را به معیار خشونتشان طبقه بندی نموده است. خشونت به معنای ناامیدی، ناکامی، شکست‌های زندگی که انسان را در زندگی دچار ناامیدی و یا یأس می‌سازد، ممکن است که از خشمشان باعث خشونت شود. اما به این معنا نیست که آسیبش برای دیگران باشد. این عمل عواقب بدی را در قبال دارد. باید از آن جلوگیری کرد. خشونت دو نوع است. یکی خشونت فیزیکی و دیگر خشونت روانی است. خشونت فیزیکی تنها بر خود شخص آسیب زیاد دارد. مثلا خشونت زیاد میتواند کنترل خود را از دست داده پرخاشگر شود و به صحت خودش صدمه بزند. مثلا سکته‌های مغزی، آسیب‌های ذهنی یا مریضی‌های قلبی که بر خود شخص ضرر دارد که باعث بیماری‌های گوناگون می‌شود و همچنان باعث اذیت دیگران. دوم خشونت روانی هست. یعنی فرد در مقابل یک سلسله احساسات دچار دوگانگی می شود. این دوگانگی ها به صورت طغیان پرخاشگر ظاهر می گردد که در مقابل دیگران نشان می دهد و یا با خودش ضرر زیاد دارد. خشونت چندین نوع هست. خشونت خودمیوری. آسیب زیادش بر خود شخص ظاهر می شود. مثلا خودآزاری و حتی به خودکشی منجر می شود. دیگه خشونت بین دو نفر یا خانگی هست. مثلا خشونت با شریک زندگی و یا خشونت با اعضای خانواده. خشونت دیگر اجتماعی هست که به طور کلی خارج از خانه و خانواده است. بین افرادی که با هم ارتباط دارند و یا حتی ممکن است همدیگر را نشناسند رخ میدهد. مانند خشونت‌هایی که در سوی زن می باشد و یا استفاده از کودکان، حتی استفاده از افراد مسن، استفاده از جوانان که حتی غریبه‌ها هم در آن شامل است. و یا در محیط کار، در سازمان‌ها، در مدارس و حتی در زندان‌ها دیده شده است. خشونت‌های اجتماعی در بخش خشونت‌های جمعی است که همه می‌دانند در بخش اجتماع خشونت‌ها علیه کشورها مثلا سیاسی یا اجتماعی و یا اقتصادی یا مذهبی است. دیگر خشونت‌های جسمی است مثلا کتک زدن، تحقیر کردن، سیلی زدن که باعث آن می‌شود که از مواد مخدر و یا الکل سرچشمه می‌گیرد. دیگر خشونت‌های عاطفی است که از کمبود اعتماد به نفس و عزت نفس است. خشونت دیگری که خشونت روانی هست از ترس، تهدید، آسیب‌های فیزیکی، تخریب کردن، جدا شدن از خانواده، حتی جدا شدن از حیوانات خانگی صورت می‌گیرد و شکل اجبار میباشد و یا از عشقشان و یا دوستشان یا محل کارشان هم دور میشوند و بعد از آن افسردگی را در قبال دارد. و دیگر خشونت که خیلی متاثر کننده هست خشونت علیه زنان و بانوان است. از همه رساله ها خواهشمندیم که در این باره در تاریخ 25 اکتبر که روز جهانی برایشان انتخاب شده است دست به اقدام بزنند و در این مورد صحبت هایی داشته باشند. دیگه خیلی مهم است که با دقت باید متوجه شد خشونت‌های تکنولوژی است که با کمک تلفن‌های همراه، شبکه‌های اجتماعی برای ایجاد مزاحمت، زورگویی، ترس، آزار، اذیت کردن، تهدید کردن، مزاحمت‌ها در دنیای مجازی، پیشنهادات تهدیدآمیز از طریق آنلاین و یا اینترنت صورت می‌گیرد.
در پایان امیدوارم که همه شما عزیزان، خانواده و دوستان از خشونت ها دور بوده و خداوند همه را در پناه خود نگاه دارد. عزیزانم، اگر این ویدیو را دوست داشتین سابسکرایب و لایک کنید، زنگوله را فشار بدید تا ویدیوهای نو را برای شما پیشکش کنیم. و سلامتی همه شما عزیزان.